رسیدیم به انتهای رج 18. آخرین پای کوتاه و آخرین زنجیر رو زدم. باید بست بزنم به گندمی بالای پایه برجسته اولم. بست میزنم، یه زنجیره میزنم، روی پایه بلند برجسته از روی پایه بلند برجسته از رو میبافم و یه زنجیره. روی این پایه بلندایی که تو رج قبل بافته بودیم باید پایه بلندای برجسته از زیر ببافیم. پس قلاب رو از پشت وارد میکنم، پایه بلند میبافم برجسته از زیر، یه زنجیره، یعنی حد فاصلش یه زنجیره است. پس روی هر 5 تا میبافم پایه بلند برجسته از زیر و یه زنجیره حد فاصلش میزنم. آخرین زنجیره رو میزنم، میرسم به این پایه بلند برجسته از روی رج قبل که یه پایه بلند برجسته از رو میبافم و یه زنجیره. بازم مجددا مثل رجای قبل این فضای تک زنجیره پای کوتاه رها میشه. توی فضای تک زنجیره قبل از حبابی یه پای کوتاه میزنم و یه زنجیره. پای حبابی رها میشه، میریم سراغ روی پای بلند یه پای حبابی با 5 تا پای متوسط نیمه میبافیم و نخ‌ها رو با هم دیگه یکی میکنیم، یه زنجیره میزنیم. برای این زنجیره برای بسته شدن پای حبابیمون هستش، یعنی برای محکم شدن پای حبابیمون. روی پای بلند دوم یه پای بلند اول میبافم برجسته از رو، پای بلند برجسته از روی دومو که پشتش قرار بود ببافم به صورت نیمه میبافم این دفعه. پس یه پای بلند نیمه میبافم. دوباره یه نخ میگیرم، روی این پایه یه پایه بلند نیمه میبافم و این 3 تا نخ رو با هم یکی میکنم. به قرینه این الان یه پای بلند دیگه برجسته از رو باید ببافیم روش. درسته، الان اینا قرینه شد و میریم روی پای بلند دوم هم پایه حبابی با 5 تا پای متوسط نیمه میبافیم. 4 و 5 نخ‌ها رو با هم یکی میکنیم، یه زنجیره میزنم و تکرار همین کاریه که تا الان انجام دادم. تو فضای ببینید تو فضای تک زنجیره بعد از حبابی یه پای کوتاه میبافیم، یه زنجیره، و به این پای کوتاه و این تک زنجیره کاری نداریم، مستقیما میریم روی پای بلند برجسته از روی پای بلند برجسته از رو میبافیم، یه زنجیره، و روی تمام اینا پای بلندهای برجسته از زیر میبافیم. ببینید بافتمون به این ترتیب شد. ببافید. برای بست انتهای رج 19 برمیگردیم. خب به انتهای رج 19 رسیدیم. آخرین پای کوتاه و آخرین زنجیره رو زدم. بست میزنیم به گندمی پای بلند برجسته از روی اول رج. همینجوری زنجیره میزنیم. از روی این پای بلند رج قبلی پای بلند برجسته از رو میبافیم، یه زنجیره. روی این پای بلند برجسته از زیر رج قبل رو اولی و دومی پای بلند برجسته از رو میبافم، یه زنجیره میزنم. رو دومی هم همینطور یه پای بلند برجسته از رو میبافم، یه زنجیره میزنم. روی سومی باید پایه ذرتی ببافم با 5 تا پای بلند برجسته. پس 5 تا پای بلند برجسته میبافم، بعد تبدیلش میکنم به ذرتی. این 4می و 5می. قلابو در میارم، از گندمی پای بلند اولم نخو وارد میکنم و یه ذرتی میشه، یه زنجیره میزنم و حالا پای بلند 4 و 5 رو هم به همون صورت 2 تا پای بلند برجسته از
رو می بافم، یه زنجیره و این پای بلند برجسته از رو هم که روش پای بلند برجسته از رو می بافم و یه زنجیره میزنم. فضای تک زنجیره رو رها میکنم، پای کوتاه رو رها میکنم، فضای تک زنجیره قبل از پای حبابی یه دونه پای کوتاه میزنم و یه زنجیر. پای حبابی رها میشه، روی پای بلند یه پای حبابی میبافم با 5 تا پای کوتاه نیمه. نخا رو یکی میکنم، یه زنجیره میزنم. این پایه ادغامیمون بود دورش، یعنی ببینید از این سمت دور پایه ادغامی رو میگیرم و یه پایه بلند برجسته از رو میبافم و روی این پایه بلند بعدی هم یه پایه حبابی با 5 تا پایه متوسط نیمه، 4 تا و 5. نخا رو یکی میکنم، یه زنجیره میزنم، یه زنجیرم برای حد فاصل و میرم دوباره روی این فضای تک زنجیره بین پای کوتاه و پای حبابی یه پای کوتاه میزنم و یه زنجیره و ادامه به همین ترتیب. ببینید به این صورت شد. پس من الان برای اینجا مستقیما میام روی این پایه بلند برجسته از رو میبافم، یه زنجیره میزنم، روی این پایه اول از رج قبل یه پایه بلند برجسته از رو میبافم، یه زنجیره، رو پایه دوم یه پایه بلند برجسته از رو میبافم، یه زنجیره و روی سومی ذرتی میبافم با 5 تا پایه بلند برجسته از رو. روی چهارمی و پنجمی هم هر کدوم یه پایه بلند برجسته از رو میبافم، حد فاصلشون هم یه زنجیره. دوباره روی این پایه بلند برجسته‌مو یه پایه بلند برجسته از رو میبافم، یه زنجیره و میام توی این فضای حد فاصله بین پایه کوتاه و پایه حبابی یه پایه کوتاه میزنم، یه زنجیره و به همین ترتیب. ببینید این گلمون بسته شد. نگاه کنید. بعد از اینکه ما سوزن کشی بکنیم و بخاردهی بکنیم، فرم این ماندالامون خیلی قشنگ‌تر وای میسه و شکل جذابی رو پیدا میکنه. ببافید تا انتهای رج 20 برمیگردیم. خب عزیزان به انتهای رج 20 رسیدیم. آخرین زنجیره رو که زدم بست میزنم به گندمی پای بلند اول رج، یه زنجیره میزنم. ما رج 21 توی این ماندالا ارورا آخرین رجمون هستش، باید پیکوتای اطراف کار رو بزنیم تا بتونیم از اون طریق اگه تمایل داشته باشیم که به صورت دیوارکوب استفاده بکنیم به حلقه از طریق اون پیکوتا وصل میکنیم. خب آخرین رجمون هم هستش و یه مقدار لطفاً دقت بکنید، امیدوارم که اشتباهی انجام نشه. دور این پایه بلند اول یه پایه بلند برجسته از رو میبافیم، 5 تا زنجیره میزنیم، از پایین اولی نه دومی نخو میگیریم و یه پیکوت میزنیم. ببینید یه مسئله‌ای که بهتره بدونیم اینه که قبلا هم توی آموزشام گفته بودم من چون با نخ مکرمه میبافم نخم کلفته و خیلی وقتی که یه دونه نخو میگیرم سوراخی ایجاد نمیشه، ولی شما با نخ مرسریزه که میبافید بهتره نگاه کنید این دوتا نخو با هم بگیرید. من میتونم این نخو بگیرم ولی اگه شما اون نخو بگیرید یه سوراخ بزرگی ایجاد میشه، بهتره این دوتا نخو بگیرید، قلابو واردش کنید و نخو خارج کنید و یه بست بزنید. در واقع یه پیکوت 4 تایی اینجا 4 زنجیره اینجا درست میشه. همینجا یه زنجیره میزنیم، میریم روی پای بلند بعدیمون یه پای بلند
برجسته از رو میبافیم. 5 تا زنجیره. این کاریه که روی سه پای بلند اول انجام میدیم. دوباره از پایین اولی نه دومی نخو میگیریم. من چون مکروم است میخوام خیلی وقت نگیره، همون اولی رو میگیرم، قلاب رو وارد میکنم و نخو میگیرم و یه پیکوت 4 زنجیره میزنم. دوباره یه زنجیره روی پای بلند بعدی، یه پای بلند برجسته از رو میبافم، 5 تا زنجیره میزنم. در واقع دومین زنجیره از پایین رو میگیرم، نخرت میکنم و یه پیکوت 4 زنجیره درست میکنم. ببینید پیکوتامون به این ترتیب شد. بعد برای ادامه کار پس ببینید من الان 3 تا پیکوت تونستم اینجا بزنم. برای ادامه کار دور همین پای بلندی که آخری هستش و بافت روش انجام دادم یه پای بلند نیمه باید ببافم. بهتر از پشتش ببافیم، یعنی مثل رجای قبل که روی یه پای بلند 2 تا پای بلند میبافتیم، دومی رو از پشت پای بلند اولی میگرفتیم. اینم همون کارو بکنیم. نخ وارد میکنیم، یه پای بلند نیمه میگیرم و دوباره نخ میندازم دور قلاب، پای حبابی رو رها میکنم. این پای بلند یعنی پای بلند بعد از حبابی رو نخ میگیرم روش، یه پای بلند برجسته نیمه میبافم و این 3 تا نخ رو با هم دیگه یکی میکنم. این الان به این ترتیب شد. بعد اینجا 3 تا زنجیره میزنیم از پایین ترین زنجیره، یعنی از اولین زنجیره یه پای بلند میبافم. بعد 5 تا زنجیره میزنم، یه پیکوت از دومین زنجیره از پایین درست میکنم و 3 تا زنجیره و از پایین ترین زنجیره یه پای بلند میبافم. ببینید به این شکل شد. حالا باید این سر رو همین کارمون رو، یعنی انتهای کار رو وصل کنیم به این قسمت. یعنی این 3 تا نخ رو میگیرم، یعنی از پایین ترین قسمت کار 3 تا نخ رو میگیرم و یه بست میزنم. ببینید کارمون به این ترتیب میشه. پس به این پایین میایم بست میزنیم. یه 5 تا زنجیره میزنم، از پایین ترین زنجیره ها اولی نه دومی رو یه بست میزنم، یه پیکوت 4 زنجیره درست میکنم. همینجا که من ببینید روی این پای بلند بعد از حبابی یه دونه پای بلند نیمه بافته بودم، روی همین پای بلند یه پای بلند میبافم، چون باید به قرینه این سمت کار رو انجام بدم. 5 تا زنجیره میزنیم، از دومین زنجیره از پایین یه پیکوت 4 زنجیره درست میکنیم، یه زنجیره میزنم، میام روی پای بلند بعدی یه پای بلند میبافم و 5 تا زنجیره، از دومین زنجیره از پایین یه پیکوت 4 زنجیره میبافم و میزنم و یه زنجیره میزنم و میرم روی آخرین پای بلند برجسته از روی رجای قبل که به همین صورت به صورت وی شکل ادامه پیدا میکنه و یه زنجیره. ببینید این قسمت کار رو به این صورت صاف میکنیم. نگاه کنید به این صورت شد کارمون. بعد از اینکه ما سوزن کشی بکنیم اینا خیلی خوب سر جای خودش قرار میگیره و بخارده‌ای که بکنی به همین صورت میمونه و خیلی زیباست. خب آخرین زنجیره رو که زدم ببینید به این فضای تک زنجیره و به این پای کوتاه کاری نداریم، به فضای تک زنجیره قبل از حبابی مثل رجای قبل یه پای کوتاه میبافیم، یه زنجیره. حالا پای حبابی رو کنار میزنیم. این اگه یادتون باشه واسه بین 2 تا پای حبابی ما یه دونه پای بلند بافته بودیم. دور این پای بلند باید یه حبابی
با 5 تا پای متوسط نیمه ببافیم مثل رجای قبل. امروز این قلابم داره اذیت میکنه. 3 4 و 5 و نخودم میاریم یه زنجیره میزنیم، یه زنجیرم برای حد فاصل. دوباره میریم تو فضای، ببینید تو فضای تک زنجیره بعد از حبابی یه پای کوتاه میزنم، یه دونه زنجیره. به این پای کوتاه و این فضای تک زنجیره کاری نداریم، مستقیما میریم روی این پای بلند برجسته از روی رج قبل و ادامه کار. من یک بار دیگه اینو براتون میبافم که بهتر بتونید انجام بدید. البته اگه با گفته های من پیش برید هیچ چیزی جا نمیمونه. پس من اینجا 5 تا زنجیره میزنم، از دومین زنجیره از پایین یه پیکوت میزنیم و یه زنجیره. میام روی پای بلند بعدی یه پای بلند میبافم، 5 تا زنجیره، از دومین زنجیره از پایین یه پیکوت یه زنجیره. میریم روی پای بلند بعدی یه پای بلند میبافم، برجسته از رو میبافم، 5 تا زنجیره، روی دومی از پایین یه پیکوت میزنم و یه زنجیره. اینجا قرار شد یه پای بلند نیمه از پشتش ببافم. پس قلابو میبرم پشتش و یه پای بلند نیمه میبافم، یعنی یه نخو نگه میدارم، کور نمیکنم. میرم روی پای بلند بعد از حبابی یه پای بلند نیمه دیگه میبافم و اینا رو با هم یکی میکنم. بعد 3 تا زنجیره، از زنجیره پایین یه پای بلند میبافم، 5 تا زنجیره، یه پیکوت از دومین زنجیره از پایین میزنم، 3 تا زنجیره، یه پای بلند میبافم و به این شکل میاد. اینو قرار شد وصل بکنیم به این قسمت. اینجا 3 تا نخ وجود داره، اگه دقت بکنید این نخ‌ها رو میبینید جلوی کاره. یه بست میزنیم، همینجا 5 تا زنجیره میزنم، از دومین زنجیره از پایین یه پیکوت 4 زنجیره درست میکنم و به قرینه اینور اینجا رو همین پایه‌ای که من پایه بلند نیمه بافته بودم یه دونه پایه بلند باید ببافم. 5 تا زنجیره، از دومین زنجیره از پایین پیکوت 4 زنجیره میزنم و یک زنجیره میزنم. میرم روی پایه بلند بعدی یه پایه بلند میبافم، 5 تا زنجیره و از دومین زنجیره از پایین یه پیکوت 4 زنجیره میزنم و یه زنجیره و آخرین پای برجسته بلندی که همیشه میبافتیم و یه زنجیره میزنیم. فضای تک زنجیره و پای کوتاه رو کار نداریم. تو این فضای تک زنجیره قبل از حبابی یه پای کوتاه میزنم، یه زنجیره و میرم روی این پای بلند بین دو تا حبابی هم یه دونه حبابی میزنم. پس ببینید کارمون به این ترتیب میشه. ببینید خیلی زیبا و پایان کار. البته بعضی از بافت ها روی این قسمت حبابی هم یه دونه پیکوت زدن. شما اگه دوست داشته باشین میتونید اینجا یه پیکوت همون 4 زنجیر بزنید، یعنی وقتی که این پای حبابی رو بافتید 5 تا زنجیره بزنید، یه پیکوت درست کنید، بعد برید ادامه بافت رو انجام بدید. میتونید این کار رو بکنید و خب البته زیبا میشه. ولی چون من خودم هر دو تا روش رو انجام میدم، ولی چون این قسمت ها بلندتره و به حلقه قرار وصل بشه اینجا و اتصالی به حلقه نداره، به همین صورت هم خیلی زیباست. ببافید تا انتهای رج 21. برای بست انتهای رج برمیگردم. خب دوستای عزیزم به انتهای رج 21 رسیدیم. آخرین پای کوتاه و آخرین زنجیر رو زدم.
به گندمی اولین پای بلندم بست میزنم، یه زنجیره میزنم و طبق معمول نخ مکروم اگه داشته باشید وقتی که میبرید حتما سرشو بسوزونید که نخ شکافته نشه و از پشت پنهانش میکنید. کار این ماندالا دیگه به پایان رسید. ببینید خیلی ماندالای قشنگیه. امیدوارم ببافید، از بافتش لذت ببرید. با انواع نخهای مکرومه بسته به دکور منزلتون، بسته به رنگ دکوراسیونتون میتونید انتخاب بکنید و ببافید و منزلتون رو زیباتر کنید. امیدوارم که استفاده مفید رو از کانال من کرده باشید. ماندالا اوفیس سعی میکنه که بهترینا رو بهتون آموزش بده و به ساده ترین روش. در انتهای ویدیو من آموزش بعدیم رو حتما به اطلاع شما عزیزان میرسونم. روزتون خوش، خدا نگهدار.